من مطمئنم که بارها به این فکر کردید که چی شد که بچه شما به گوشی همراه وابسته شد. از چه زمانی، چه اتفاقی افتاد که انقدر درگیر موبایل، تبلت و آیپد شد. آمارهای آمریکا نشون میده در سال 2020 نزدیک به 95% از نوجوانها گوشی هوشمند دارن و تقریبا 50% گفتن همیشه آنلاین هستن. پس ما داریم در مورد یک مشکل اجتماعی جهان شمول صحبت میکنیم. من و شما که پدر و مادر هستیم و این ویدیو رو میبینیم حق داریم که نگران باشیم، مخصوصا وقتی عوارض این وابستگی یا اعتیاد رو میدونیم که کوچکترینش نداشتن تمرکز، استرس، اضطراب، مشکلات روانشناختی هستش. من تو این ویدیو میخوام ابتدا در مورد اینکه چه علتهایی باعث میشه بچه‌ها خصوصا نوجوان‌ها به این فضا انقدر وابسته بشن، حالت اعتیاد پیدا بکنن، صحبت بکنن و بعد شما با توجه به شناختی که از فرزند خودتون دارید علتهای احتمالی رو پیدا بکنید و در انتهای ویدیو از راهکاری که خدمتتون میدم کمک بگیرید تا درمان کنید اعتیاد بچه‌هاتون رو نسبت به گوشی و تبلت. سلام، ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب و تحقیقات علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای خانواده ها ارائه بدم. ما میخوایم در مورد موضوع بسیار مهمی، یعنی گوشی‌های همراه که اجتناب نمیشه ازشون کرد، در زندگی مدرن امروز حتما ضرورت هستن، صحبت بکنیم. از سوشال مدیا بگیم و اون جذابیتی که برای من و شما بزرگسال داره حتما برای نوجوان‌ها و بچه‌هامون بیشتر جذاب هستش. همونطور که گفتم خدمتتون میخوایم اول با هم بررسی بکنیم به چه علتی این فضا برای بچه‌ها انقدر جذاب هست و احتمال وابستگی و اعتیاد رو بالا میبره. خواهش میکنم این قسمت ویدیو رو ببینید، چون با توجه به این میتونید از راهکارهای انتهای ویدیو کمک بیشتری بگیرید. خب علتهای وابستگی نوجوان به گوشی، اولین و مهمترینشون سیستم پاداشدهی هستش که توی شبکه‌های مجازی، تو سوشال مدیا و گیم هایی که بچه‌ها تو این فضاها دارن، گوشی همراه، تبلت یا آیپد یا گاهی وقتا سیستم و کامپیوتر. این سیستم پاداش چی هستش؟ مغز به طور نرمال موقعی که میخواد پاداش بده به ما برای که کاری رو تکرار بکنیم دوپامین ترشح میکنه و ما میدونیم تحقیقات این رو ثابت کردن که تو فضای مجازی با کامنتی که میگیریم، لایکی که برای پست ما یا استوری ما داده میشه یا اون برد و باختی که توی گیم ها هستش، لولایی که توی بازی ها میزنیم، داره دوپامین ترشح میشه. هر جایی که دوپامین ترشح بشه ما اون کار رو تکرار میکنیم و شاید بهش وابسته بشیم. پس این فضا جذابیت داره از نظر سیستم پاداشدهی. دومین علت اینه که ما میدونیم که نوجوان‌ها از خانواده کمی فاصله میگیرن از حدود 11-12 سالگی و به سمت همسن و سالاشون میرن. این فضا شرایط رو خیلی آماده میکنه، دوستا در دسترسن، هر موقع که بخوام میتونن چت کنن، میتونن باشون آنلاین صحبت بکنن، ویدیو کال کنن، با هم توی فضای مشترک با هم بازی بکنیم یا با هم فیلم ببینیم، سریال ببینیم، در موردش حرف بزنیم و فیلم رو تحلیل بکنیم. پس این فضا اجازه میده که بچه‌ها تایم بیشتری رو با همسن و سالاشون باشن. مورد بعدی سرگرمی و تفریح و بازی هستش که اینها یکی از نیاز پنجگانه ما آدم ها هستش، نیاز روحی، روانی و حتما برای کودک و نوجوان نیاز هستش. ولی الان شرایط جوری فراهم شده که میتونه تایم زیادی رو به این نیازش بپردازه و گاهی وقتا داره زیاده روی میشه. پس در دسترس بودن این محتوای سرگرم کننده منظورمون هست. علت بعدی فرار از استرس هستش. گاهی وقتا به خاطر فشارهای درسی یا مشکلاتی که تو خونه من و شما هستش، فشار روحی روانی که روی بچه‌ها هست یا مشکلات فردی که بچه‌ها دارن، مثلا بچه‌ای که اعتماد به نفس نداره، خب به راحتی میتونه بره تو چت روم، تو هر سایتی یا هر اپلیکیشنی اونجا شروع کنه دوست پیدا بکنه و یه چیزایی که تو ذهنش هست، فانتزی هاش رو بنویسه، در صورتی که اگه خود واقعیش بخواد جای خودش رو پرزنت بکنه توانش رو نداره و استرس زیادی رو باید تحمل کنه. مورد بعدی مهارت‌هایی هست که نوجوان‌ها ندارن. مثلا نوجوانی که خجالتی هستش، حالا دلایل مختلفی باعث شده که کم رو هست، جرأتمند نیست، یا ما مهاجرت کردیم، سبک زندگی، لایف استایلمون یه زندگی تنها بوده، ارتباطی نداشتیم و این بچه یاد نگرفته، آموزش ندیده، توی محیط نبوده
یا به خاطر اینکه تک فرزنده، یا به خاطر اینکه والدین خجالتی داشته، به هر علتی بچه‌ای که خجالتی هست مهارت‌هایی رو بلد نیستش و ترجیحش توی گوشی و فضای مجازی هست به جای اینکه ارتباط‌های در فضای واقعی رو بخواد امتحان بکنه. مورد بعدی کمبود فعالیت‌های جایگزین، مورد بسیار مهمیه. یعنی تنها فعالیت خیلی از نوجوان‌ها فقط درس خوندنه. خب شما بگید بین درس خوندن و این فضای جذاب شما کدومش رو انتخاب میکنید؟ مطمئناً من و شما هم به سمت فضای سوشیال مدیا تمایل بیشتری داریم تا درس خوندن که کار آسونی هم نیست. و مورد آخر دسترسی به اطلاعات و دیتا هستش. خب میدونیم امروز خیلی این فضا میتونه اطلاعات خوبی هم به ما بده و خیلی از مدارس اصلا خودشون اینترنتی به بچه‌ها میدن یا حتی لپتاپ یا گوشی به بچه‌ها میدن که بچه‌ها بتونن از این فضا استفاده بکنن، یا توی مدرسه بچه‌ها دارن یاد میگیرن که میتونن از سیستم، از کامپیوتر استفاده بکنن برای گرفتن اطلاعات و دیتا. پس این هم یه علت هست. فکر کنید 20 سال پیش چقدر ما با این فضا ناآشنا و غریبه بودیم. علت‌هایی که گفتم خدمتتون مهمترین علتهایی هستن که نوجوان ما رو سوق میدن به این سمت. قسمت بعد ویدیو میخوام در مورد راهکار صحبت بکنم. با من همراه باشید. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید لطفاً لایک کنید، محبت میکنید اگه برای من کامنت بذارید و با لایک های شما طبق الگوریتم یوتیوب فارسی زبانهای بیشتری این ویدیو رو میبینن. ممنون میشم که وقت بذارید و این کار رو انجام بدید. ما قراره در مورد راهکار صحبت کنیم. یکی از بهترین راهکارها رو میخوام خدمتتون بگم و بعداً خواهشاً قسمت آخر ویدیو رو ببینید، چون میخوام عوارض وابستگی و اعتیاد به گوشی رو بگم که خیلی مهم هست. شاید نیاز باشه اون رو به نوجوانتون هم انتقال بدید. خب الان میخوام راهکار رو بگم و حتما قسمت بعد ویدیو رو ببینید. یعنی عوارض درگیری، وابستگی و اعتیاد به گوشی همراه. شاید نیاز باشه با نوجوانتون اون قسمت رو ببینید. قبل از اینکه راهکار رو بگم یه تعریف کوچولو از اعتیاد یا وابستگی به گوشی، چون گاهی وقتا اصلا ما قبول نداریم که درگیر هستیم، وابسته هستیم به گوشی یا تبلتمون. زمانی که ما تایم زیادی رو طی شبانه روز برای گوشی همراهمون میذاریم به طوری که خواب، خوراک، تحصیل، شغلمون، سلامت روانمون و ارتباط هامون تحت تأثیر قرار میگیرن، تغییرات بسیار منفی توشون صورت میگیره، ما به این میگیم وابستگی یا اعتیاد به گوشی همراه. و اما راهکار چند تا گام داره. گام اول، داخل پرانتز اینو بگم، ما داریم در مورد نوجوان ها صحبت میکنیم. اگر شمایی که این ویدیو رو میبینید فرزندتون زیر 10-11 سال هست، قسمت اول این میشه برای بچه‌تون محدودیت بذارید، محدودیت تایم و استفاده از موبایل. ولی ما برای نوجوان یعنی بالای 11-12 سال نمیریم سراغ محدودیت. گام اول میشه گفتگوی صمیمی و دوستانه. گام دوم درک و همدلی. خیلی مهمه که با بچه‌مون وقتی داریم صحبت میکنیم اجازه بدیم حرف بزنه، بشنویمش و این رو بدونیم که 90% از نوجوانای همسن و سالش دارن میرن یوتیوب. حدود 60% از نوجوانها، آمارها میگه، از اینستاگرام استفاده میکنن. 70% توی تیک تاک هستن. پس این اطلاعات رو داشته باشیم و باهاش صحبت کنیم. ما در مورد یه موضوع خیلی عجیب غریب در مورد صرفاً فرزندمون حرف نمیزنیم. عرض کردم یک مشکل اجتماعیه. الان توی دنیا بعد از اعتیاد به مواد مخدر، سیگار و الکل، صحبت اعتیاد به گوشی همراه است. خیلی وقتا پدر مادرای همسن من و شما، کوچکتر یا بزرگتر، درگیر اعتیاد هستن. پس این رو درک کنیم و با نوجوانمون صحبت بکنیم. گام سوم، دلایلمون رو شفاف بگیم. عزیزم نگران چشمتم، نگران ناراحتی‌های اسکلتی کمرت هستم، قوز میکنی گوشی یا تبلتتو میگیری دستت، نگران تایم خوابت هستم، نگران افت تحصیلیت هستم، بدون حاشیه پردازی. دلایلمون رو بگیم در گام سوم. گام چهارم، حالا با گفتگویی که کردیم پلن بذاریم، از خودش بخوایم. خب مثلا یه پلن خیلی آسون، نرم، نه سختگیرانه. مثلا تو تا ساعت 12 شب داری از گوشه همراه یا تبلتت استفاده میکنی، لطفاً بیا الان با قانون جدیدی که با هم گذاشتیم نیم ساعت کم کن از این تایم. و حتما نیاز هستش که توسط من و شما فالو بشه. پیگیری کردن آیتم بسیار مهمی هست.
گام بعدی برای همکاری و تغییرات کوچیک تشویق بذاریم. به جای اینکه یک هفته کارش رو خوب انجام داده، با پلن پیش رفته و یک روز انجام نداده، ما اون رو ندید بگیریم، توجه نکنیم و این کار رو ما معمولا انجام میدیم، هیچ کامنتی ندیم. به جای این کار وقتی داره 1 روز 2 روز 5 روز در هفته با پلن تغییر پیش میره، حتما توجه بهش بشه، حتما سورپرایزی براش هدیه‌ای بگیریم یا تشویق بشه بابت این کار. گام بعدی الگوی مناسبی براش باشیم. امروز خیلی از پدر مادرها با گوشی موبایل سر غذا میشینن، با گوشی همراهشون میرن توی تخت خواب. من و شما هم همین کار رو میکنیم و میخوایم به نوجوانمون بگیم این کار رو نکن. نمیشه. گام بعدی، مهمترین و مؤثرترین گام، فعالیت‌های جایگزین. ورزش، خصوصا گروهی، هنری، موسیقی، نقاشی. نه اینکه بچه کلاسی بره که بخواد بیاد توی خونه تمرین بکنه که اون کار هم براش سخت باشه. وقت گذروندن با یه گروه همسن و سال و یه چیزی رو احتمالاً یاد گرفتن خیلی کمک میکنه به بچه‌ها. مطمئن باشید اگر بچه‌ها لذت فضاهای حضوری رو ببرن، میچربه به اصطلاح به لذت فضای مجازی. و یا بچه ها رو سوق دادن به سمت مطالعه، نه درس. مثلا بچه‌ای که تاریخ دوست داره، بچه‌ای که رمان خوندن رو دوست داره، ما نوجوان ها رو به این سمت سوق بدیم. و یه آیتم مهمتر از همه اینه که عرض کردم به غیر از درس مشغول یه کار و فعالیتی باشن. خیلی وقتا مراجعین نوجوان من کار پاره وقت دارن. وقتی یه بچه‌ای 2 ساعت مثلا پای سیستم داره یه کاری رو انجام میده یا بیرون از خونه 3 ساعت در روز یه کار پاره وقتی رو داره، تایمش کمتره که بخواد تو این فضاها وقت بگذرونه. احساس توانمندی میکنه، احساس اعتماد به نفسش بالا میره و تایمش هم کمتر هست که بخواد تو این فضاها بگذرونه. و آخرین مورد، اپلیکیشن های هستش برای ترک وابستگی به موبایل. سرچ بکنید و اونها رو ببینید و در موردش با نوجوانتون حتما صحبت کنید. تحقیقات زیادی در مورد عوارض شده و من مجموع اونها رو نوشتم که بگم خدمتتون. یکی از مهمترین ها اختلالات متنوعی هستش که در خواب ایجاد میشه که یکی از معمول ترینشون بیخوابی هستش و ما امروز میدونیم طبق تحقیقات که بیش از 80% نوجوان ها کم خوابی دارن. موضوع دوم استرس و اضطراب هستش. این فضا استرس و اضطراب زیادی رو به بچه‌ها تحمیل میکنه. مورد بعدی از بین رفتن خلاقیت هست توی بچه‌ها. داره یه الگوی تکراری رو بهشون القا میکنه. کاهش بهره‌وری و تمرکز حواس، همون حواس پرتی که خودمون میگیم که یکی از عوارض بسیار شدید وابستگی به گوشی‌های همراه هستش. مختل شدن ارتباطات بین فردی، یعنی همون کاهش مهارت‌های ارتباطی و اجتماعی، تو اتاق خودشون تنها با آیپد خودشون هستن. کاهش عملکرد تحصیلی یا کاری و کاهش تحرکی یا کم تحرکی هم یکی دیگه از عوارضش هست. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه. من خواهش میکنم حتما این ویدیو رو ببینید، به خاطر اینکه کمک میکنه به شما برای گفتگوی بهتر با نوجوانتون و درک کردن فضا و سن و سال نوجوان.